در خوجند فروشنده سلاح بازداشت شد. قرقیزستان از ترکیه پهپادهای جنگی اکسونگور خریده است. سر و صداها درباره سرشوی جنگ در کشورهای آسیای مرکزی. روز دوم است که چندین پروازهای شرکت هواپیمایی سومون ایر به سمت سنت پتربورگ لغو می شود. کارمندان میلیسا در شهر خوجند از کوشش فروش سلاح آتشفشان پیشگیری کردند. به اطلاع مرکزی مطبوعاتی وزارت کارهای داخلی تاجیکستان در این جنایت ساکن 29 ساله جماعت دهاتی آببردان ناحیه مسچاه ملا دینزاد احمدعلی محمودجان گمانبر دانسته می شود. این مرد می‌خواست یک автомат کلاشنیکوف AKS 74 را با 49 دانه تیر فروشد، ولی از جانب کارمندان حفظ حقوق بازداشت شده است. منبع نوشته است حالا معین کرده می شود که این شهروند سلاح آتشفشان را از کجا به دست آورده است و احتمال همکاریش با گروه‌های جنایی سنجیده می شود. به اطلاع منبع نسبت احمدعلی ملا دینزاد بر اساس ماده 195 کودکس جنایی تاجیکستان با اتهام خرید و فروش غیرقانونی سلاح پرونده جنایی باز شده است. تفتیشات ادامه دارد. قرقیزستان از ترکیه پهپاد یا هواپیمای به سرنشین اکسونگور خریده است. قمچیبک توشیف رئیس کمیته دولتی امنیت ملی قرقیزستان روز 2 نوامبر در صحیفه‌اش در فیسبوک نوشت اکنون اکسونگور هم از ماست. خدمات مرزبانی قرقیزستان سال 2021 از ترکیه هواپیمای به سرنشین بیرکدر TB2 خریده بود. حکومت قرقیزستان ماه اکتبر سال گذشته برای نوسازی تجهیزات نظامی به خصوص خریدن به سرنشین‌ها از روسیه و ترکیه 100 میلیون دلار جدا کرد. مقامات این کشور همسایه تاجیکستان گفته بودند به سرنشین‌ها برای تأمین امنیت دفاعی و محافظت سرحد استفاده خواهند شد. مقامات امنیتی و امور خارجه تاجیکستان با تکرار از کاربرد پهپاد یا به سرنشین‌های تولید ترکیه ضد اهالی آسایشته و انشاءات ملکی تاجیکستان در مرز خبر دادند. طرف قرقیزستان این معلومات را رد یا تصدیق نکرده است. تاجیکستان و قرقیزستان سالها باز برای تعیین و نشانه‌گذاری مرز جنجال دارند. در مناقشه‌های مرزی صدها نفر از هر دو جانب کشته شده، هزارها نفر زخمی شدند. از بیخانمان شدن و ترک منزل کردن ده‌ها ساکنان نزد مرزی رسانه‌ها خبر دادند. کارشناسان از سر زدن جنگ و زیاد شدن عمل‌های تروریستی در کشورهای آسیای مرکزی پیشگویی می‌کنند. دبیر شورای امنیتی روسیه نیکولای پاتروشف در نشست نمایندگان نهادهای مرزبانی کشورهای اتحاد دولت‌های مستقل گفت کشورهای اتحادهای دولت‌های مستقل در خطر افزایش شمار پناهجویان افغان که در میان آنها نمایندگان سازمان‌های مختلف تروریستی نیز هستند روبرو هستند. طور خبرگزاری تاس با استناد از گفته پاتروشف می‌نویسد در پس منظر بحران اقتصادی در افغانستان خطر بدشوی جدی وضع مهاجرت وجود دارد. خطر حرکت گریزه‌ها نه تنها به سمت ایران و پاکستان که حالا بیش از 80% مهاجران را قبول می‌کنند، بلکه به کشورهای آسیای مرکزی نیز وجود دارد. اعضای سازمان‌های بین‌المللی تروریستی وارد کشورهای آسیای میانه می‌شوند. بعد به دست طالبان گذاشتن حکومت افغانستان، آنها در خاک افغانستان خود را راحت حس می‌کنند. آنها می‌توانند در دلخواه وقت به خاک کشورهای آسیای میانه که همسرحد افغانستان هستند هجوم کنند. پاتروشف قید کرد که این گفته‌های پاتروشف در حالی است که بارها طالبان اطمینان دادند که سرحد افغانستان با کشورهای همسرحد زیر نظارت است و هیچگاه از جانب افغانستان امنیت کشورهای همسایه را خطر تهدید نمی‌کند. روز دوم است که به شرکت هواپیمایی سومون ایر اجازه نمی‌دهند تا به سنت پتربورگ پرواز انجام دهد. این هم در حالی که هواپیماهای دیگر از تاجیکستان طبق جدول پرواز می‌کنند. گفته می‌شود پرواز از پایتخت تاجیکستان لغو شده است که فرودگاهی آن به فرودگاه پولکووی سنت پتربورگ ساعت 18:30 به وقت محلی پیش بینی شده بود. کسی شرح نداده است که سبب لغو پروازها در چی است.
илова бар ин хатсайрҳо аз масири Шарм-ал-Шайх ва инчунин аз Бухоро ба Душанбе дучори ҳамин мушкилӣ шуданд. дар ҳамин ҳол субҳи имрӯз 3 ноябр соати 4:00 ҳавопаймои ширкати Уральские авиалинии ки аз Душанбе парвоз карда буд ба Пулково омада фаромад. ҳамчунин соати 12:35 аз Хуҷанд ҳавопаймои ширкати Уральские авиалинии бе мушкилӣ ба самти Санкт-Петербург парвоз анҷом дод. танҳо ширкати тоҷикии Somon Airро рӯзи дуввум аст ки иҷоза надоданд ба самти Санкт-Петербург парвоз анҷом диҳад.